چطورید عزیزان؟ درود بر شما. چیزی که تو ویدیو میگم خودتون هم دیدید و چیز جدیدی نیست مگه اینکه توجه نکرده باشید یا به هر دلیلی از دستتون در رفته باشه. آرکین کلا زبان ویژوالش خیلی خوبه و خوب کارش رو تو هر بخش انجام میده، تو همه چی، از هویت کاراکترها گرفته باشه با فشنشون تا آیزومتریکال نشون دادن یه منطقه یا جیومتریکال نشون دادن یه منطقه دیگه برای تفاوت اینا و چطور به این جزئیات انقدر دقت و توجه داره که بخواید یا نخواید احتمالاً این سر جو از دستتون در میره ولی اون تاثیر رو به نظرم در هر صورت میذاره. ولی آرکین بالاخره به قول یک سری از یک میوزیکال مونتاژ بیشتر نیست، برای همین حس میکنم که حتی بیشتر باید راجع به همه چیز که تو تصویر تره حتی ویدیو درست کنم. نمیدونم، هرچند که اینو گفتم که وقتی صحبتی میشه که فلان ژانر یا فلان اثر همه شبیه و همه تفاوتی نداره، صرفا درک اون شخص رو نشون میده از اون ژانر و اون چیزه، چون در مرحله اول اصلا سعی نکرده ارتباطی برقرار کنه که متوجه اون تفاوت هم بشه و حالا چه گیم میخواد باشه چه موزیک چه هر میدیومی، از دور خب همشون یه گوهن. واقعا منم این حقو میدم. حالا مهم نیست این قضیه. من این چند وقت چون درگیر آرکینم و هی دنبال موضوع مختلفم، اول میخواستم موضوع این ویدیو هویت چیزها باشه، بعد دیدم نه ولش کن. حالا اول متن اون رو نگه داشتم ولی قرار راجع به تفاوت دوتا اینترو صحبت کنم. شاید حالا یه سری چیزای دیگه هم درست کردم ولی چون حدسم اینه درست نکنم متنش آوردم اینجا. اصلا تو همون اکتی که سیزن 2 نشون میده اگه تو آیدنتیتی خودت رو حول محور یک چیز فقط بچینی و اون بپاچه تو چه بلایی سرت میاد و حالا کل کاراکترهای همچین مسیری رو دارن طی میکنن. ولی چی میشه اگه بهتون بگم اثر همچین چیزی رو تو اینترو خودش هم روایت میکنه. یه چیزی که نیاز توضیح بدم، بنده آرتیست نیستم، فکر نمی کنم که حالیمه. یه مخاطب علاقه‌مند به یادگیریم و چیزی وقتی جلوم قرار میگیره که این همه میتونم ازش یاد بگیرم و ازش محتوا مصرف کنم، عشق میکنم و آرکین دقیقاً اون چیز است و دوست دارم بیشتر راجع بهش صحبت کنم. اگه عزیزی لطفاً آرتیست یا اطلاعات بیشتری داره راجع به تئوری‌های مختلف و این نمادها، ممنون میشم به جای فوش و اینا تو کامنت اطلاعاتش رو به اشتراک بذاره و هممون بیشتر یاد بگیریم. و البته تقصیر من و اون شکل متن نوشتنم و قرقاتی بودنش هم یه سری جا هست که موجب کج فهمی میشه. همینجا هم قرار نیست اونقدر وارد جزئیات بشم و یه ذره فضای باز خواهد بود. یه ذره چیز دیگه، یه ذره نمیدونم به چند روش مختلف بگم آقا منم مخاطبم، حرفام رو به عنوان فکت برداشت نکنید یا اصلا من کی همچین چیزی گفتم. what the fuck، صرفا بیل دست منو بگیرید شما هم شخم بزنید دیگه. یعنی بعد 3 سال هنوزم برداشت متفاوتی از اینترو سیزن 1 هم هست. یا اگه اصلا من می‌خواستم به محتوا کلا اهمیت بدم، همین الان راجع به این چیزا صحبت نمی‌کردم که 700 تا ویدیو حالت اپیزودیک نداشته باشه و انگار همشون ادامه همن و الان اگه یه نفر برای موضوع ویدیو اینجا کلیک کرد اینطوری باشه که what the fuck. دقیقاً میفهمم به رفیق. حالا هر چقدر به سیزن 1 توجه کردید این بخشو اسکیپ نکنید به خاطر اینکه جلوتر قرار روی این قضیه دوباره سوار شم. تو سیزن 1 همه کاراکترها حالت تندیس یا مجسمه طوری دارن و این مجسمه ها چیزهای مختلفی رو میتونن ریپرزنت کنن، از خود مردم گرفته تا اینکه یه یادبود یا نماد چیزی باشن. میتونه صرفا یک چیز استتیک زیبا هم باشه ولی ما اینجا با یک سری ایدئال ها طرفیم. مخاطب های لیگ و آرکین با 2 تا سرچ ساده میتونستن بفهمن که ته مسیر چه خبره و وای و جینکس قراره با هم درگیر بشن. پس برای همین آرکین سیزن 1 بیشتر از مقصد به مسیر اهمیت میده و تراژدی این مسئله که باعث میشد همه هم دوست داشته باشیمش. ولی تو همون سیزن 1 اگه توجه کنیم تو اینترو مجسمه ها این آرمان ها دارن خورد میشن و از بین میرن به هر دلیلی که تو خود سیزن 1 میبینیم، ولی جون به خودشون نمیگیرن. البته حرکت میکنن و اولین مجسمه‌ای که شروع به حرکت ریز میکنه به طرز جالبی خود سیلکوه، ولی اینا فعلا اونقدر مطرح نیست. اگه دوست داشتید یه دونه بررسی اینترو سیزن 1 جدا درست میکنم. در همین حد که بدونید این مجسمه چی رو ریپرزنت میکنن که بریم سراغ سیزن 2. تو سیزن 1 هیچ کاراکتری مشکل آیدنتیتی، هدف و این چیزا رو نداشت. همه در راستای اسمشون و چیزی که از همون اپیزود اول یا دوم تو اینترو میدیدیم قدم برمی داشتن. هرچند خارج از اینترو همونجا هم بیشترین کسی که درگیر این تروما بود و شاید بیشترین مشکل رو بین همه داشت و این خورد شدن و ساختن خود جینکس. بهتون پیشنهاد میکنم اگه آرکین سیزن 1 رو ریواچ نکردید حداقل برید اینترو رو دوباره ببینید. همونجا هم میبینید که مثلا چطوری توی اون مجسمه هم جینکس به وای تکیه داده یا اصلا ویکتور داره شیپ میگیره به خودش تازه. و حالا بریم سراغ سیزن 2. از همون اول شروع کنم. شما تنها چیزی که از صورت وای میبینید نوریه که چشم و تتوش رو نشون میده. حالا تو شات بعدی میبینید تتو هنوز ردش مونده که نشون دهنده اینه به نظر من که نه تنها نمیتونی گذشته رو حذف کنی بلکه بخوای از روش رد بشی هم حالا جای اون رده میمونی. این بار هم مثل سیزن 1 جینکس پشت وای نشسته اما بلند میشه و نشونه میگیره، اما صرفا این مطرح نیست. 2 تا نکته داره. توجه کردی که به نظر
وای تنها میاد ولی جینکس پشتش نشسته و هنوز با همن. منو یاد کیت و حتی یه تیکه تو اپیزود 1 سیزن 2 انداخت که انگار ما فقط کیتو داریم میبینیم ولی همیشه وای گوشه تصویر یه جایی هست، رهاش نکرده کاملا، میتونیم پیداش کنیم. و حالا جدای از این قضیه و برداشتی که میشه کرد، نه تنها وای هویتش و اون اسمی که رو صورتش تتو زده رو داره پاک میکنه، بلکه جینکس هم تتو نداره. این مسئله رو میشه سعی صحبت کرد که اوکی اینا به خاطر اون باز زمانی که توش قرار دارن و قبل تغییر یا اون ایونت مهم است که مثلا حالا تغییر نکرده کاراکترشون یا اون تتو رو نزدن، ولی به نظرم همون بحث از دست دادن بخشی از هویت یا چیزی که باید به نسبت اون قدم بردارن. و توی این یه فریم به خصوص هم شکلی که کاد میخوره دوباره اکو و جینکس رو میشه همزمان دید. خیلی نکته رو همین اولش باید اشاره کنم. مثلا تو آثار مختلف چیزها میتونن نشونن چیزهای متفاوتی باشن و بعد دید توی اون اثر چطور اون چیز به خودش فرم میگیره و مفهوم جدیدی رو توی اون کانتکست پیدا میکنه. اما معمولا لخت مادرزاد مساویه با آسیب پذیرترین حالت یک شخص و چون مشخصا اینجا نمیتونن لخت مادرزاد کنن کاراکتر رو و به نظرم کسی هم قرار نیست بفهمه چون عجیبه یا حالا هر دلیلی که داره وقتی اصلا مهم نیست ولش. اینجا یه سری زیرپلن و اینجور چیزا بهشون میدن که من اولین بار سر این قضیه فکر کنم تو فیلم مموریز آف مردر یادمه سر این زیر پوش و این چیزا درگیر شدم و اینکه آقا مثلا دنبال یه کارکتر میگردن که بعد رنگ قرمز تنش باشه ولی اون رنگی که ما دنبالشیم هدف نبود یا اون کارکتر رو ریپرزنت نمیکرده یا حالا مثلا اون لباس زیره نشون میداده بیگناهه یا توی این شرایط کارکتر یک بی هدفی قرار داره که نمیدونه چه مسیری رو طی کنه یا چه لباسی به تنش کنه که ممکنه منجر به چه چیزایی بشه. این چیزایی که میگم یادتون باشه هی دوباره بهشون برمیگردم چون میخوام شات به شات با خود اینترو برم جلو. یکم اگه بریم جلوتر اکور داریم که سایش نه تنها مثل تیک تاک ساعت میزنه بلکه داره به عقب میزنه، یعنی برعکس داره چیز میکنه. بعد حالا یه سری چیزا رو اسکیپ کنیم، جلوتر شکلی که زمان برمیگرده عقب اون حس سیزن 1 و اپیزود 7 رو نمیده. انگار خود زمان این بار جلوش رو میگیره و فرصت نداره تا اینکه بخواد به نفعش باشه یا از قدرتش به یه شکلی استفاده کنه و فور شادوینگ باشه صرفا. حالا این از اکو چون نمی‌خواستم جلوتر دوباره بهش اشاره کنم. سر ویکتور ماسکی که برمی‌داره چهره خاصی نداره هیچ. داشتم به این فکر می‌کردم که الان خب ویکتور چه مسیری قراره طی کنه؟ ممکنه تصور دیگه‌ای که داره، تجربه‌ای که داره یک سری چیزها رو عوض کنه و اون کسی که راهنماشه هم به اشتباه تغییرش بده و توی مسیر اشتباهی قرارش بده. نمیدونم چقدر میشه به این چیز توجه کرد ولی باید بدونیم که سری فورتیش دیوونه جزئیاته و جایی که ویکتور به اسکای نگاه میکنه به عنوان اون راهنما که حالا مسیرش رو دنبال کنه یا هر چی، آلردی یه بخشی از اسکای فراموش کرده. آلردی تغییری شده تو ذهن خودش. حالا این تغییر خیلی ریزه. صرفا عینک نداره که اگه اسکای، ولی نمیدونم تا چه حدی جنون مندانه میشه به این جزئیات توجه کرد. حالا اینو کاری ندارم. این ماسک چهره خاصی نداره. یه چیز خالیه و از توش داره یه نوری میده. نوری که انگار نور آرکین جلوتر ما میبینیم. جدای از اینکه این زیپران نپوشیده انگار رو کل بدنش پوشونده. هرچند که تو اینترو هنوز آرکین رو بدنش تاثیر نذاشته ولی انگار بدنش رو پوشونده. جدای از اون خاکستریه. انگار سفیدی نیست پارچهه. یه تیکه مطمئن نیستم ولی فکر کنم خاکستریه و واسم جذاب بود کلا این بخش ویکتور. و حالا جدا از که از توی اون ماسک اون نور داره میاد بیرون و قطعا اینو میخواد به صورتش بزنه، یه سری ماسک هم از پشت ویکتور دارن بیرون میاد که احتمالاً اون دنبال کننده هاشن دیگه و یه حالت ریلیجیسی که قراره به خودش بگیره. یه چیزی که میخوام روش دقت کنین اون حال نوری که رو همه اینا میفته. ما شات بعدی که میریم رو انبسا فقط اون نور قرمزه میفته. اون هیچی، روی جایی راحته و نشسته که به خودش تعلقی نداره و بعدن دخترش اونجا میشینه و چی تو دست داره؟ رز سیاه و برخلاف بقیه چیزی که تنش سیاهه، نه سفید نه خاکستریه. یعنی تو آسیب پذیرترین حالت خودش هم هنوز میدونه چیه، میدونه کیه و میخواد چی کار کنه و با کی رقابت کنه و به شدت هم اکستریمه توی این قضیه. مثلا توی این شات ما میبینیم که چطور چشماش یک حالت شیطانی داره که حالا دوباره سر اون شات برمیگردم ولی به طرز جالبی نفر بعدی انبسا دقیقاً کیتلینه که تمام سیاه پوشه که میتونه انگار اون عزاداریش هم نشون بده ولی دقیقاً الان چون حالت ویلن به خودش گرفته اونم هست و چون یک سری چیزا رو پخش و پلا اینور اونور حالا تو ویدیوهای مختلف باشه یا جلوتر تو همین ویدیو توضیح دادم هی تکرار نمیکنم که اون فضا هم باشه، برداشت‌های دیگه هم بشه کرد، هم بتونم بفرستم بهتون بگم که آقا برید نکات اکت 1 رو ببینید. یه نوری که به نظر نور اون لیدرشپ بودن
میزنه، کیتلین در حالی که از پشت پرده بیرون میاد، نوری که دقیقاً جلوتر چشم جیس میزنه، کسی که من آف فیوچر بود، لیدر این شهر بود، یا حداقل به خاطر جاه طلبیش کور نیست. یعنی میگم به طرز جالبی به نظرم به جای سیزن 1 کمتر کوره و بیشتر میبینه داره چی میشه، ولی انگار باز دستش رو سمت اون نوره میبره که دقیقاً نمیدونم چه برداشتی میشه کرد. به نظرم تو اکت بعدی میتونیم متوجه بشیم. و خب اینقدر تغییر کاراکترها به نسبت سیزن 1 شاید میگم اینطور بخواد نشون بده که اوکی جیس باعث و بانی همه اینا شد، اون بود که از همون اولین قضیه هکسک آرکین آورد و حالا خودش هم تحت تاثیر اون قری هکسک رو بکنه. نمیدونم. شات بعدی که بریم یه برگی از روز سیاه داره میافته و حالا نور قرمز افتاده روش. هیچ شات بعدیش همون تیفونم که جلوتر گفتم، چشای انبسا که یه حالت شیطانی به خودش داره، ولی نکته جالب اون نیست. روز رو مچاله میکنه، درجا مچکات میخوره رو مل که دست‌هایی از سایه به سراغش میاد که حتما هم نمیگم بلک روزه، شاید فشار بقیه است روش. و اگه جینکس و وای و یا وایت و کیت که به هم میخورن و از هم جدا میشن، یا کیت که اون مکبث شکسپیره و تو نکته های اکتی گفتم رد کنیم، برمیگردیم به مل که فریادش موجب دور شدن اون سایه ها میشه. ولی حالا رو صندلی نشسته و به روز نگاه میکنه، دیگه مادری نیست که اینجا که میشه حدس و گمان آیا مل میمیره یا مادره که سعی کرد روز سیاه رو از بین ببره و حالا موجب شد که مل تنها بشینه با چیزی که ازش آشنایی نداره، و آیا میخواد مسیر مادرش رو دنبال کنه و با اون بلک روز آشنا بشه و باهاشون دوباره اونم مقابله کنه. مهم اینه که به اون روز سیاه داره ظلم میزنه و از بین هم نرفته، یا شاید برعکس کات خورده، یعنی اول مل اونجا نشسته بوده، یعنی مثلا اون شکلی که کات خورده ما رو گول میزنه، مل روی اون صندلی نشسته بوده و به اون روز سیاه نگاه میکرده، ولی مل میمیره مثلا از بین میره. میگم ممکنه دیگه، حالا اینا حس و گمانه. بعد مامانه زنده میمونه و حالا میخواد این روز سیاه از بین ببره. نمیدونم، میشه صرفا راجعش بحث کرد. به نسبت چیزی که اول ویدیو گفتم و اینترو سیزن 1 بعد در نظر گرفت کاراکترها الان جون دارن و هر لحظه در حال حرکتن و میتونن تغییر داشته باشن و خیلی فاصله بگیرن با چیزایی که ما به هر نحوی از هر جایی از هر سورسی میشناسیمشون. دیگه اینترو تموم میشه و دیگه ما میمونیم و این ویدئویی که من بیام اینجا با شما صحبت کنم. ولی خارج از اینترو، چون این بحث هویت و اینا شد، اینم بگم این تصویر وای که الان رو صفحه دارید میبینید یه نقش همینطوری به صورتش نزده. اگه دقت کنید روی تتوش رو هم میپوشونه ولی کامل نه. وای الان آیدنتیتی کرایسیس داره، همه چیشو از دست داده، سیچویشن شیپ بودنش که تموم شد. خواهرم انگار همچین هیولا نیست و بیشتر مسئله کشتی تیوسسوسه اگه اشتباه نکنم. و یه چیزی که واسه خود من جالبه، نمیدونم چقدر میتونم نسبت بهش مطمئن باشم یا نه، بازم میگم حدس و گمانه دیگه. به طرز جالبی همه در حالی که دارن نابود میشن، باز کی زودتر از همه به نتیجه رسیده؟ به نظرم جینکس. و سیزن 2 قرار اون ردمشن آرکش باشه. تو سیزن 1 از همه زودتر و با پایانش و قبول کردن یه بخشی از خودش میبینیم الان سیزن 2 آرومتره، ولی هنوز چون میخواد یه سری چیزا رو فیکس کنه، یه سری چیزا داره میبینه، باعث میشه که واکنش خیلی شدیدی بهشون نشون بده که آقا چرا مثلا خواهر من داره لباس پلیس میپوشه، یا چرا دونم بند اوشوی هم دیگه اصلا من زندگی نمیخوام بکنم، میخوام خودم بکشم، یا چطور ایشا ممکنه روش تاثیر بذاره به عنوان کاراکتری که مثل بچگی خودش میمونه. الان مثلا به نسبت همین یه چیز دیگه که مطمئن نیستم ولی بازم میگم، جدا از دوالیتی و اینا که گفتم تو ویدیو نکات، حس میکنم سایه های جینکس مردم زان رو ریپرزنت میکنن که هر کدوم از اونها یه جینکسن و نیاز به انقلاب و رهبر دارن. و برای این چیزی که دارم میگم و استحکام دادن به این نظریه هم فکر کنم همون بهتره باز دوباره کارگری ایشا رو آنالیز کنیم و هر کارگری از زان میتونه یک جینکس باشه. فکر کنم تقریبا چیز دیگه جا نمیمونه، هر چیزی که نیاز بود و جا انداختم. این هر چی جا انداختم واقعا هر چیز دیگه که نیاز بود جا انداختم. ولی آره این هول دادن وای و کیت یه چیزی که دوباره باز نیاز اشاره کنم. تو ویدیو نکات میخواستم بگم، فکر کنم یادم رفت. تو سیزن 1 چرا میخواستم تو نکات بگم؟ چون به خصوص به اینترو ربطی نداشت. تو سیزن 1 تو اپیزود 7 وای کیت رو هول میده و از خودش دور میکنه چون لاو لنگویجش همینه، ولی کیت میخواد خودش رو فدا کنه با بغل کردن وای. ولی سیزن 2 توی این سکانس وای کیت رو محکم بغل کرده، ولی کیت چی رو؟ تفنگ رو. حالا اینترو چه خبره؟ جفتشون همدیگه رو به عقب قول میدن. چون دیدم اینو به اینترو میتونم بچسبونم گفتم اینجا بگم، مگر نه واسه نکاتی که جا افتاده آردی من دیدم کلی نکات جا انداختم. بازم هر بار نگاه میکنم انگار یه چی دادم میفهمم، انقدر آرکین دارم ریواچ میکنم که دیوونه شدم دیگه، اصلا صحبتم نمیتونم بکنم. کلا اکت 2 بیاد، اکت 3 بیاد، من برای هر کدوم اینا یه دونه ویدیو نکات میدم، یه دونه ویدیو هم نکات میدم، نکات نهایی هر چیزی که جا افتاده. همین، چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم از این ویدیو هم لذت برده باشید و کارآمد بوده باشه. اگه بازم چیزی من جا انداختم اشتباه کردم
کردن ممنون میشم که دقیق بگید، صرفا اشاره نکنید. اشاره کردن کافی نیست. اگه نقدی به ویدیو دارید، اشاره کردن بهش واقعا نقد نیست و اصلا هیچ کمکی نمیکنه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.